درد پا، خارپاشنه و بیخوابی رو با ایستادن رو نمک گرم درمان کن. دوستان عزیزم سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و امروز قراره یه روش ساده اما قدرتمند و باستانی رو یاد بدم که از طب سنتی ایران و هند چین اومده. تا حالا شنیدین فقط با 10 دقیقه ایستادن رو نمک گرم هم آرامش بگیری، هم سموم بدنت دفع بشه، هم دردهایی مثل پادرد و خارپاشنه و حتی بیخوابی رو کم کنی؟ شاید باورت نشه ولی خیلی از دردهایی که امروز با قرص و دارو درمانش میکنیم در گذشته فقط با همین تکنیک ساده آروم میشدن. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش چون آخرش میخوام چند تا ترکیب مخصوص برای افزایش تاثیر نمک گرم هم بهت یاد بدم. چرا نمک انقدر خاصه؟ نمک فقط یه چاشنی غذا نیست. به خصوص اگه نمک طبیعی باشه مثل نمک دریا یا نمک صورتی هیمالیا، یه ترکیب پیچیده هست از حدود 80 نوع ماده معدنی مثل منیزیم، کلسیم، پتاسیم، آهن و زینک و یود طبیعی. در طب سنتی نمک رو جاذب بیماری می‌دونستیم، یعنی خاصیت کشیدن سم و انرژی منفی، التهاب و حتی عوامل بیماریزا از بدن رو داره. و حالا وقتی این نمک رو گرم بکنیم مثل یک آهنربای انرژی عمل میکنه. حرارت منافذ کف پا رو باز میکنه و با تماس نمک یه جور تخلیه طبیعی سموم و استرس و درد انجام میشه. حالا شاید بپرسی چرا از طریق پاها؟ چرا باید روی نمک گرم بایستیم نه اینکه دستمون رو قرار بدیم، یا چرا روی کمرمون نمیریزیم؟ جوابش توی فلسفه طب شرقی. کف پا در طب سنتی نقشه کامل بدن هست. در طب فشاری برای هر عضو داخلی بدن یه نقطه دقیق روی کف پا وجود داره که حتی کبد و کلیه و معده و روده هم روی این قسمت نماینده دارن. پس وقتی کف پا رو گرم میکنی یا با نمک تماس میدی، در واقع داری به همه اندام ها سیگنال بهبودی و پاکسازی از سموم رو میفرستی. چه اتفاقی توی بدنت میفته وقتی هر روز فقط 10 دقیقه روی نمک گرم بایستی؟ اولین اتفاق سمزدایی طبیعی بدن هست. نمک گرم سموم رو از طریق منافذ پوستی جذب میکنه و از طریق تحریک خارج میکنه. انگار یه پاکسازی ساده روزانه و مؤثر انجام میشه. دومین مورد کاهش استرس، اضطراب و بیخوابی هست. نمک از نظر انرژی یک متعادل کننده فوق‌العاده هست. وقتی پاها در تماس با نمک گرم قرار بگیرن، سیستم عصبی یک جور حس رها شدن بهش دست میده و آرامش عمیقی رو پیدا میکنه. خیلی ها گفتن بعد از این تمرین خیلی راحت‌تر میخوابن شبها. سومین مورد درمان خارپاشنه، درد زانو و مفاصل هستش. گرمای نمک مثل یک کمپرس مرطوب درد و التهاب رو آروم میکنه. خارپاشنه با تکرار این روش و ماساژ بعدش به طرز عجیبی کم میشه. اما نمک گرم روی بهبود گردش خون هم تاثیر داره. فشار پا روی دونه های نمک و گرمای یک نواخت اون باعث فعال شدن رگ‌های مویرگی در کف پا میشه. در نتیجه خون رسانی بهتر، رفع خستگی پا و احساس سبکی در کل بدن بروز میکنه. اما فایده دیگه نمک گرم پاکسازی و نرمی پوست پا هستش. اگه پاتون ترک داره، زبره یا بوی بدی داره، نمک گرم یه اسکراب طبیعی و ضد باکتری هست. قارچ پا، ترک خوردگی پا و زبری پوست با این روش به مرور زمان خیلی بهتر میشن. و اما نمک گرم روی تقویت کلیه و کبد هم تاثیر خیلی مثبتی داره، اون هم از طریق تحریک کف پا. در طب چینی ناحیه کف پا نماینده انرژی کلیه ها است. گرم کردن این ناحیه و تماس با نمک باعث تحریک دفع سموم و تنظیم عملکرد کلیه و کبد میشه. اما چطور انجام بدیم؟ روش صحیح انجام به این شکل است که 1 لیوان نمک درشت دریا یا نمک صورتی هیمالیا که خدمتتون عرض کردم رو داخل یک تابه بریزید. چند دقیقه با حرارت ملایم گرمش کنید، نه اینکه داغ بشه، فقط گرم و قابل تحمل باشه. بعدش داخل یک سینی یا ظرف صاف بریز. پاها رو بدون جوراب روی نمک بذار و بایست. تایمر بگیر فقط 10 دقیقه و بعدش تمامه. اما نکات بیشتری که باید بهش توجه بکنی این که اگر نمیتونی بایستی، بشین و پاهاتو داخل نمک قرار بده، ایرادی نداره. بعد از تموم شدن با یه روغن طبیعی مثل روغن زیتون ترجیحاً یا روغن نارگیل میتونی پاهاتو ماساژ بدی. میتونی چند قطره روغن استخوان‌دوست یا رزماری هم به نمک اضافه بکنی، خاصیت درمانیش بیشتر میشه. و اما چه کسانی باید احتیاط بکنند؟ دیابتی هایی که زخم پا دارند، افرادی که پوست خیلی حساس دارند و همچنین خانم های باردار با مشورت پزشک باید این کار رو انجام بدن.
دوست عزیزم می‌بینی که با یه حرکت ساده، کم هزینه و بی دردسر میشه هم به سلامت جسم رسید و هم آرامش روان. اگه اولین بار میشنوی نمک این همه خاصیت داره، حتما امتحان کن و حست رو برام تو کامنت ها بنویس. اگه قبلا امتحان کردی بنویس چه حسی داشتی، آیا دردت کم شده، خوابت بهتر شده یا نتایج دیگه ای داشتی، با ما به اشتراک بذار. یادت نره اگه ویدیو برات مفید بود لایک کن و به دوستانت ارسال کن و حتما سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو درباره درمانهای خانگی و ساده از دل طبیعت رو از دست ندی و ببینی. همیشه مواظب سلامتیت باش. شما با ارزشی. خدا نگهدار.